أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hello and welcome to another lecture session on business communication. I'm Safiullah Shinwari. Dear students, in this session we're going to talk about presentation, elements of presentation, planning steps of presentation, methods of delivering presentation. محصلین نهایت عزیز و محترم، در این لکچر انشالله ما شما روی موضوعاتی که بحث میکنیم عبارت از پریزنتیشن است، یعنی ارائه به معنای چیز و عناصر یک پریزنتیشن چی می باشه. پلانینگ steps of presentation عبارت از چی است، یعنی یک پریزنتیشن زمانی که ما آماده می سازیم کدام نقاط باید مد نظر بگیریم تا که یک پریزنتیشن پلان شود، و همچنان methods of delivering presentation زمانی که پریزنتیشن ارائه میشه با کدام انواع و اقسام ما میتونیم که دلیور کنیم. خوب بیایم که در قدم اول انشالله ما شما در مورد پریزنتیشن بحث کنیم که پریزنتیشن عبارت از چی. گفته میشه که presentation is the process of presenting a topic، یعنی زمانی که ما یک تاپیک یا یک موضوع رو پرزنت میکنیم یا یک لکچر باشه یک لکچر رو پرزنت میکنیم، یا گفته میتونیم که presentation is a process of presenting a piece of information. مثال ما میخوایم که انفورمیشن رو به مردم پرزنت کنیم، او انفورمیشن میتونه که در اکادمیک کانتکست باشه، مانا در ساحه اکادمیک باشه، و یا در بیزنس کانتکست باشه، مانا در ارگانیزیشنز باشه جایی که بیزنسز صورت میگیره. یعنی در کل پرزنتیشن عبارت از فارمال کمیونیکیشن می باشه. یک کمیونیکیشن رسمی است که مثال ای مثل صحبت های عامیانه نمی باشه، ای همیشه پلان میشه، سر یک موضوع خاص لکچر داده میشه یا سر یک موضوع خاص که است معلومات ارائه میشه. A presentation is a complex form of communication و این یکی از حالتهای کمیونیکیشن است که بسیار پیچیده می باشه. یعنی پریزنتیشن کدام کار آسان نیست. خب ما شما که لکچر مطالعه میکنیم بینمی خاطر مطالعه میکنیم که ام اسکیل و تکنیک سے پریزنتیشن یاد بگیریم که چی نوع میتونیم پریزنتیشن خود پلان کنیم و ارائه کنیم. Okay, presentation is a complex form of communication which is delivered to a small knowledgeable audience at a conference یا seminar or business meetings. و همیشه presentations که ارائه میشه با مردم ارائه میشه یا با آدینس که ارائه میشه او مردم knowledgeable می باشه و سکیل داشته می باشه، یعنی مردمی که است و باسواد می باشه و تحصیل داشته می باشه، با واقع است مثال معلومات داده میشه، او شاید در کانفرنس باشه یا مثال در سمینارز باشه یا در بیزنس میتینگز، مثال در مورد کدام موضوع پریزنتیشن داده میشه. مثال شما دیده باشین بعض ادارات زمانی که میتینگز میگیره یک دیپارتمنت میآیه و راپور ماهوار خدا یا مثال هفتهوار خدا به هر شکلی که باشه او را پرزنت میکنه در مورد کارکردهای خود، در مورد اپریشنز و عملیات دیپارتمنت خود معلومات میده. مثال سیلز دیپارتمنت است در یک ارگانیزیشن، خو یا مثال امو سیلز ریپورت خود پیش میکنه یا گرافیکال پریزنتیشن خود میده که در یک سال یا مثال در 3 ماه یا در 6 ماه مثال یا چقدر سیلز کرده، یا مقایسه میکنه که مثال سیلز 2 سال او را با هم دیگه مقایسه میکنه، سیلز مثال سال 2019 را با 2020 مقایسه میکنه. زمانی که معلومات میده با تمام اداره یا با استاف دیگه مجبور است که مثال یک پریزنتیشن جور کنه و تمام مواد خود که است او را به شکل گرافیکس یا گرافیکال جور کنه و معلومات خود اراده کنه. Its purpose is usually to inform, explain, persuade or present a point of view. خو گفته میشه که هدف پریزنتیشنز مثال چندین اهداف می باشه. یک پریزنتیشن به خاطر ازی ارائه میشه که ما میخوایم مردم در مورد یک موضوع با خبر بسازیم، to inform. زیادتر شما میبینید در این روزا در مورد کووید 19 زیادتر دکترز they are giving presentation و که پریزنتیشنز می هدفشان است to inform the people تا که مردم خبر بسازه در مورد خطرات یا مثال آگاهی خود، در مورد آگاهی دهی برشان معلومات بده یا چه قسم میتونه که مثال حفظ صحی خود مراعات کنه یا خود از این ویروس سیف کنه، یا explaining a topic می باشه. شما میبینید مثال in classrooms the teachers they're explaining a lecture to the students, so it's a kind of presentation. Or persuade
پرزنتیشن میتونه به خاطر زیان باشه که a group of people یا کسایی را که ما میخوایم که تشویق کنیم و میتونه مثال با کدام کار باشه با کدام فعالیت باشه در اداره شما رو میخواین تشویق کنین برای واقع از پرزنتیشنز میتین به شکل سمینارز یا به شکل کانفرنس اور پرزنت ا پوینت اف ویو و یا کدام نظریه خود داری که در مورد زو میخوایی که صحبت کنی به مردم. It's followed by a question answer session و همیشه یک نقطه متفاوت که ما را پرزنتیشن داریم در اینجا answer in question session می باشه، یعنی آدینس کسایی که پرزنتیشن ما را میشنوه و میتونه که در آخر پرزنتیشن سوالات ارائه کنه به پرزنتر و پرزنتر باید جوابات خود که است در مورد سوالات آدینس باید ارائه کنه. خب ما میایم در مورد پرزنتیشنز در بیزنس کانتکست صحبت میکنیم، چرا که ما شما مضمون بیزنس کمیونیکیشن مطالعه میکنیم دیگه. پرزنتیشنز اگر در حالت بیزنس باشه با کدام شکل می باشه؟ شاید انوال پرزنتیشنز اف ریپورتس باشه، طوری که ما قبلا براتون ذکر کردم که مثال منیجرز اف د دیپارتمنتس فایننس منیجرز می باشه، یا مثال مارکتینگ منیجرز می باشه، یا سیلز منیجرز می باشه، یا اچ آر منیجرز. هر لیول منیجر که باشه او مجبوریت داره یا مکلفیت داره که مثال راپور ماهوار خود یا مثال سالانه خود یا 6 ماهه خود یا 3 ماهه راپور خود که است او را پرزنت کنه با ٹاپ منیجمنت. اچیومنتشون چی بودن، دستاوردهایشون چی بودن، کدام مشکلات اگر داشته باشه، تمام راپور که جور میشه او را به شکل گرافیکال پرزنتیشن جور میکنه. یکی خوب میتونه که راپور مثال به شکل فایل هم بده که او بسیار طولانی می باشه. همیشه در پرزنتیشنز که است ما دیتا را سایزشون کم میکنیم به خاطر که زیاد گرافیکس دو اضافه میشه، زیاد ویژوالز دو اضافه میشه. این یک موقع است که در بیزنس پرزنتیشن ارائه میشه. موقع دیگه که است لانچینگ ا نیو پروداکت اور سرویس. اگر مارکتینگ دیپارتمنت یک بیزنس ارگانیزیشن پلان داره که یک تولید یا خدمات نو در مارکت عرضه کنه، او زمانی که یا یک تولید یا مثال یک سرویس عرضه میکنه در مورد زو اول مارکت ریسرچ میکنه و زمانی که مارکت ریسرچ صورت میگیره و یا به این نتیجه میرسه که کدام تولید یا کدام سرویسی که مثال یا میخواهد در مارکت ارائه کنه به او یک تقاضا در مارکت موجود است با اساس ریسرچ یا که یا معلومات خود مثال آورده. خب یا باید ٹاپ منیجمنت اداره را مثال در جریان بگذاره تا که وارا کنوینس کنه که پروداکت نو یا سرویس نو که در مارکت ارائه میکنه او یک سکسس می باشه، یعنی یک کامیابی می باشه. خود در مورد او که است با تمام دیگر دیپارتمنتس پرزنتیشن میته، مثال با فایننس دیپارتمنت پرزنتیشن میته، با انجینیرینگ دیپارتمنت که تولید دیزاین میکنه با پرزنتیشن میته، با پروڈکشن دیپارتمنت پرزنتیشن میته، با سیلز دیپارتمنت پرزنتیشن میته، با ایگزیکٹیوز اف د ارگانایزیشن باید پرزنتیشن بتا. یعنی تمام این دیپارتمنت ها که از باید پرزنتیشن بتا تا وارا کنوینس کنه، وارا تشویق کنه و وارا مثال قانع بسازه که بله تولید نو یا خدمت نوی که از طرف مارکتینگ دیپارتمنت پلان شده و آفر میشه او یک ریل سکسس است، یک کامیابی دای موجود است. اینطور نباشه که یک ایده خیالی باشه، تصوری باشه و در مارکت به کدام دیماند و تقاضا موجود نباشه و مثال یک ارگانایزیشن سرزو که از مصارف کنه لیکن فرد رو کدام سکسس یا کامیابی نباشه. دیگه در این وقت که از هر دیپارتمنت که مکلف است او باید پرزنتیشن بتا و جانب مقابل باید کنوینس کنه. یا starting a training course. اکثرا در ادارات شما میبینید در بیزنس ارگانایزیشنز که ترینینگز داده میشه. او ترینینگز از خود انواع و اقسام داره که آن جاب ترینینگ می باشه یا آف جاب ترینینگ می باشه. بعضی تر ترینینگ است که مثال در محل وظیفه داده میشه، بعضی ترینینگ است که مثال قبل از وظیفه داده میشه، بعضی تر وظایف است که شما زمانی که اپلای میکنین و وقتی که وظیفه را میگیرین شما میبینین که به یک هفته 15 روز برای شما ترینینگ داده میشه در مورد وظیفه و یا ایستن که عین در وقت وظیفه که مثال وظیفه را انجام میدی کدام تغییر و تحول در اداره صورت میگیره، شاید یا تکنولوژی تغییر میشه یا پالیسیز تغییر میشه
و یا مثال وظیفه نو برات سپرده میشه در وقت شما ضرورت دارین به ترینینگ. خب زمانی که در اداره ترینینگ آغاز میشه یا مثال ترینینگ برگزار میشه و ترینینگ که دو ترینر پرزنتیشنز میده، معلومات به شکل پرزنتیشن برای شما ارائه میکنه تا شما را بفهمانه در مورد مسئولیت ها و مکلفیت هایی که برای شما پیشروی دارین. یا presenting a new business plan. خب هر اداره که مثال business plan خود جور میکنه، مثال به بزنس نو دیگه و بزنس همیشه شما میفهمین که از طرف یک نفر شروع نمیشه، ضرور بزنسز که است مثال یا به شکل کمپانیز می باشه یا به شکل پارتنرشیپس می باشه دیگه که دو یک بزنس پلان موجود می باشه و این بزنس پلان که است هر کس که جور میکنه باید با تمامی پارتنرز این بزنس پلان شریک شوه، باید پرزنتیشن داده شوه و را باید کنوینس کنه. چرا کسی که مثال میخواه اینوستمنت کنه در بزنس و خویتر نیستن که ریسک بگیره اینوستمنت کنه و باید با اساس یک پلان یک نقشه پیش بره و اون نقشه یا پلان که عبارت از بزنس پلان می باشه، اگر او کنوینسینگ باشه و قناعت بخش باشه دیگه پارتنرز میشینه و بزنس نو خود آغاز میکنه. در این مورد که باید یک نفر پرزنتیشن بده یا demonstration of new techniques of work یا equipment. طوری که ما براتون گفتم که در اداره در ساحه کاری شاید تغییرات بیاید، تکنولوژیکال تغییرات میآید یا جاب روتیشنز میشه، وظایف تغییر میشه، یک نفر از یک وظیفه به دیگه وظیفه انتقال میده یا بعضی انواع و اقسام چیزا که است مثال او تغییر میخوره. زمانی که چینجز در ادارات صورت میگیره دیگه ضرورت به پیدا میشه که اسکیل امپلاییز خود هم ما باید بالا ببریم. با واقع از باید پرزنتیشنز داده شوه، با باید او تکنیکس یا او تکنیکای کاری که نو شده باید در مورد زو برزو معلومات داده شوه تا که کار به شکل مفید و مؤثر پیش بره. میایم طرف elements of presentation که در یک presentation کدام عناصر موجود می باشه. Generally in presentations there are three elements. One is the presenter, the speaker, the person who is giving presentation. پرزنتر می باشه، تقدیم کننده می باشه یا ارائه کننده می باشه، کسی که معلومات میده. یک عنصر از the presentation audience می باشه، the people for whom the presentation is meant. یعنی افراد و اشخاصی که این پرزنتیشن میشنوه یا برشان این پرزنتیشن ارائه میشه و می باشه یک عنصر بسیار مهم و specific content یعنی the information to be presented و معلوماتی که در پرزنتیشن ارائه میشه. ایسی سه عناصر بسیار عمده در پرزنتیشن می باشه و این سه عنصر باید بسیار اساسی باشه و با اساس آدینس باشه و اینترست آدینس که از او مد نظر گرفته باشه و پرزنتر باید سکیلز و مهارت خود داشته باشه تا که مرحله به شکل بهتر و موفقانه پیش بره. میایم طرف steps for preparing effective oral presentations. چی قسم یا how can we prepare effective oral presentations؟ چی نوع ما میتونیم که ما پرزنتیشن های بسیار مؤثر و مفیده کرییت کنیم یا جور کنیم. بعض اوقات است که باید در پرزنتیشن ما مد نظر گرفته شود. research the topic، در مورد تاپیکی که ما میخوایم پرزنتیشن بدیم در مورد زو ما باید ریسرچ کنیم، ما باید معلومات و دیتا را بگیریم. همیشه تاپیک یا خود پرزنتر سلیکت میکنه و یه طرح که تاپیک برشان که است اما ساحه کاریش انتخاب میکنه. مانا اگر مارکتینگ منیجر است خب مجبور و مکلف است که در مورد مارکتینگ خود پرزنتیشن بده. اگر فایننس منیجر است در مورد فایننس خود باید پرزنتیشن بده. اگر جنرال باشه مثال او نظر به ذوق پرزنتر و نظر به ضرورت اما وقت می باشه که آدینس چی را تقاضا داره دیگه. ریسرچ د تاپیک، وقتی که تاپیک انتخاب شد باید در مورد تاپیک ریسرچ شوه، معلومات ها باید گرفته شوه. این میتونه که دیتایی که در مورد تاپیک ما میگیریم که پرایمری دیتا باشه یا سکندری دیتا باشه. پرایمری دیتا او دیتاست که بار اول به دست میایه، به دست گرفته میشه و یا سکندری دیتا باشه که قبلا این دیتا یک دفعه استفاده شده. دیگه سکندری دیتا که از ما میتونیم که از اینترنت به دست بیاریم و یا ای که مثال از کتاب ها از جورنال ها به دست بیاریم و پرایمری دیتا که از اساس سرویز اینترویوز ما میتونیم که
بعدش بیاریم گروپ دیسکشنز صورت میگیره برای مردم بین و ما میتونیم که پرایمری دیتا را بعدش بیاریم. دیگه مربوط تاپیک میشه که آیا به پرایمری دیتا ضرورت داره یا به سکندری دیتا ضرورت داره. organize the data and write the draft. خب معلوماتی که شما میگیرین شاید پرایمری باشه، سکندری باشه، از اینترنت گرفتین، از کتابا معلومات گرفتین، از مردم معلومات. این معلومات همیشه ای به شکل منظم نمی باشه. این معلومات ها باید منظم شوه، ارگنایز شوه. خود چی نوع ما میتونیم که معلومات ها را منظم کنیم یا ارگنایز کنیم؟ در مورد ازی که هست انشالله ما در پریزنتیشن خود صحبت میکنیم. create visual aids. در پریزنتیشن باید یک چیزی باشه که قابل دید باشه، ویدیو باشه، آدیو باشه، پیکچر باشه. این باید اضافه شوه. determine the purpose. هدف پریزنتیشن این باید مشخص شوه. analyze the audience یا کسایی که پریزنتیشن ما را گوش میده و باید تحلیل شوه. select the main ideas for the message. یعنی خاص مسیج پریزنتیشن ما چیست او باید سلکت شوه و ریهرس the talk. این پریزنتیشن که است این باید سرزی تمرین شوه چندین مرتبه قبل از اینکه پریزنت شوه. خب این تمام نکات که از ما شما در جزئیات میخوانیم. research the topic. A person does not have sufficient information about his or her topic. یعنی پریزنتر یا شخصی که میخواد پریزنتیشن ارائه کنه او در مورد تاپیک خود که است enough information نداره، چرا که ممکن نیست که شما مکمل معلومات داشته باشین. خب therefore as in writing you need to collect facts. خب زمانی که شما پریزنتیشن خود اول نوشته میکنین، رایت میکنین، شما مجبور هستین که بعضی معلومات حقیقی را و دیتا و معلومات که است را شما جمع آوری کنین. So you should also collect in the same manner about your oral presentation. خب زمانی که شما اورال پریزنتیشن میتین یا ریتن پریزنتیشن باشه شما مجبور هستین که معلومات را گیدر کنین. شما معلومات را مثال به دست بیارین و انفورمیشن که است او را به دست بیارین که قبلا ما برتان منابع انفورمیشن که است او را برتان گفتم که یا میتونه پرایمری باشه و یا سکندری باشه. organize the data and draft. دیتا یا معلوماتی که شما به دست میارین او را شما باید ارگنایز کنین. Once when you finished gathering all the information زمانی که شما معلوماتتان که است گادر کردین، یک جای کردین و این پروسه ختم شد you need to force some order on them. شما باید این معلوماتتان که است به یک ترتیب شما باید ایرا نوشته کنین یا به یک ترتیب ایرا بگذارین. In this stage the writer writes the ideas in composition form. माना तमाम ideas के उस compose میشه، نوشته میشه. At the time when we order the ideas कि तरतीबी इन नज़रियात वही मालूमात के باید به شکل ترتیبی باشه. माना کدام معلومات باید اول ذکر شود، دوم ذکر شود و سوم ذکر شود و به ترتیب ادامه بدیم. We should know that an effective in common arrangement is general to specific arrangement. ما میتونیم که معلومات ما که از جنرال شروع شود به اسپسیفیک، معنا از عام شروع شود به خاص بیایم و یا ما میتونیم که از خاص شروع کنیم به عام بیایم. خب مختلف طریقه ها و سیستم ها موجود است که ما میتونیم معلومات خود دود ارگنایز کنیم یا ترتیب کنیم. بیایم که در مورد او طریقه ها که ما میتونیم که معلومات خود به او طریق ارگنایز کنیم او را ما شما مطالعه میکنیم. ما میتونیم که کرونولوژیکال آردر به این طریق معلومات های خود ترتیب کنیم، یا سپیشل آردر باشه یا امفاتیک آردر باشه یا کمباینینگ آردر باشه. The chronological order که از قسمی که از نامش معلوم میشه chronological یعنی با قسمی که یک موضوع اتفاق افتاده با اون نمو شکل باید معلوماتش که از گرفته شوه و پریزنت شوه. اول بیان که ما شما را تحلیل کنیم و بعد از ما برتان یک مثال ارائه میکنم. It's the time order. ایرا تایم آردر میگه از این خاطر که هر معلوماتی که اول با اتفاق افتاده یا واقع شده اول باید ذکر شود، دوم، سوم، چهارم به ترتیب باید پیش بره. Events are arranged in the order they occurred. یعنی تمام واقعات به شکل باید ترتیب شود که به شکلی که واقع شده. We use adverbs of time. ما در اینجا مثال از کلمات انگلیسی یا از گرامری که قید زمان می باشه از او استفاده میکنیم. مثال first, second, third این کلمات که استفاده میشه. اگر ما شما یک مثالشان بتیم، مثال در یک جای یک حادثه میشه، یک حادثه ترافیکی میشه. خب زمانی که حادثه میشه مثال دو موتور با هم نگاه حادثه میکنه. خب در قدم اول خب حادثه شد،
بعد از مثال شاید ترافیک پلیس بیاید با محل حادثه. مثال اگر کسی زخمی شده پورا به شفاخانه انتقال بده، دو تداوی صورت بگیره و بعد از اینکه مثال صحتیاب میشه به خانه ارسال شود. این تمام مواردی که ما ذکر کردیم این به شکل ترتیبی است. یعنی اول حادثه شد، بعد از پلیس آمد، بعد از زخمی انتقال می‌یابه و بعد از مثال تریتمنت یا معالجه و صورت میگیره و به خانه انتقال داده میشه. این به شکل و اشکال ترتیبی شده. معنا اول کدام واقع شده، در وقت اول چی بود، دوم چی، سوم، چهارم. یا خب ما میتونیم که معلومات به شکل ترتیب کنیم یا ما میتونیم که emphatic order استفاده کنیم. In this arrangement, the writer begins from least important detail and moves to the most important detail. میتونه که یک پرزنتر نظر به معلوماتش است و نظر به امو شکل معلوماتش است که کدام نوعیت انتخاب میکنه، یعنی کدام ترتیب معلومات انتخاب میکنه که معلومات دو باید ترتیب شود. آیا مثال کرونولوژیکال انتخاب میکنه، امفاتیک انتخاب میکنه یا اسپیشل انتخاب میکنه. خود امفاتیک که است پرزنتر شروع میکنه از معلوماتی که او مثال لیست امپورتنت می باشه، یعنی کم اهمیت داره و باز به طرف معلومات میره که the most important باشه که اهمیتی زیاد داشته باشه. The combining order قسمی که از نامش صاحب میشه combine، مانا یک جا کردن. In this order the writer uses chronological, special and emphatic orders in the same piece. یعنی combining order عبارت عزیز که دایی رایتر یا پرزنتر از تمام آردرز استفاده میکنه، از تمام ترتیبات استفاده میکنه، از کرونولوژیکال، از اسپیشل، از امفاتیک، از ارسیشن استفاده میکنه و پرزنتیشن خود ترتیب میکنه یا معلومات خود که است ترتیب میکنه. The next step is determine the purpose of your presentation. هدف پرزنتیشن چیست؟ این باید به پرزنتر یا به ارائه کننده معلوم باشه. آیا هدفتان است to inform که شما آدینس خود در مورد کدام موضوع خبر میتین، یا to motivate شما آدینس میخواین که تشویق کنین، یا to train آیا موضوع پرزنتیشن تان که است ترینینگ است، هدفتان ترینینگ است، شما میخواین که ترین کنین، یا to instruct هدفتان است که در مورد کدام موضوع شما میخواین هدایت بدین. دیگه با پرزنتر باید معلوم باشه که معلومات ما یا پرزنتیشن ما که است کدام هدف باید برآورده بسازه. The next step is create visuals, visual aids. این بسیار مهم است که در پرزنتیشن ما باید visuals باشه، چیزایی باشه که او قابل دید باشه. یعنی اگر پرزنتیشن ما تنها تکست داشته باشه audience will definitely get bored. Most of the presentations do need visual aids. But if you feel that using visual aids can reduce the duration of presentation or it can provide better comprehension of the presentation, you can add them. The presentation یک موضوع بسیار مهم است که visuals باشه، شاید pictures باشه، videos باشه که او دیده شود، یا مثال دیگه کدام ایتر چیزایی که با attraction create میکنه، میتونه که audience attract کنه و جلب توجهشان کنه. دیگه او عناصر باید در presentation اضافه شود. Visual presentations can have photographs، عکس می باشه، slides، شاید فیلمز باشه، یا مثال visuals of the internet باشه، یا drawings کدام رسامی باشه، charts باشه and so on. The next step is analyze the audience. یک بسیار موضوع مهم است. طور که ما در شروع گفتیم که در پرزنتیشن سه عنصر می باشه، پرزنتر است، آدینس است و انفورمیشن یا کنتنت. این یک عنصر بسیار مهم پرزنتیشن است که آدینس می باشه. پرزنتر باید آدینس خود انالایز کنه، تحلیل کنه. The more ease in the adoption of the presentation is, the more successful the presentation is. اگر پرزنتر میخواهد که پرزنتیشنش به شکل آسان پیش بره و پرزنتیشنش موفقانه باشه، we must have ample knowledge of the audience. ما در مورد آدینس خود، کسایی که پرزنتیشن ما را میشنوه، در مورد و باید ما معلومات کافی داشته باشیم. The information can be size of the group، یعنی اندازه و گروپی که ما برشان پرزنتیشن میتیم، چند نفر است، تعدادشان چند است، age range، عمرشان با کدام لیول است، interest و در چی چیزا که از دلچسپی داره، goals هدفشان چیستن، occupation وظیفهشان چیستن، culture، religion and race
مذهبشان و نژادشان چیزا باید مد نظر گرفته شود. یعنی چرا؟ اگر ما بگیم که سایز اف د گروپ، این باید مد نظر گرفته شود که سایز اف د گروپ چند است. آیا با 10 نفر پرزنتیشن میتین، با 20 نفر پرزنتیشن میتین که ساحه باید به اونمو اندازه ساحه برشان باید ترتیب شود و همچنان اکویپمنتس باید برشان آماده شود. اگر سایز اف د گروپ کم باشه پرزنتر میتونه که تنها از صدای خود استفاده کنه، لیکن اگر سایز اف د گروپ زیاد باشه ضرورت به مایکس می باشه و مثال یک موضوع مهم است که شما از اولی را باید معلومات داشته باشین. ایج رنجز، عمر اودینس بسیار مهم است. آیا با اطفال پرزنتیشن ارائه میشه؟ اگر با اطفال ارائه میشه خب باید طرز پرزنتیشن و معلوماتی که در پرزنتیشن است باید بسیار خاص باشه، معنا که مطابقت کنه با عمر و سن سال اطفال. اگر با کلانا باشه که مثال سن سال هستن، سنشان زیاد هستن و اقدر هیرینگ و لیسنینگ پاورشان خوب نمی باشه و مثال ویژنشان اقدر خوب نیستن، دیدشان اقدر خوب نمی باشه، باید این چیزا مد نظر گرفته شود. اگر یک پرزنتر میخواد که بالای استیج بازی عکس‌ها و بازی دراوینگز نصب میکنه، این باید مد نظر بگیره که سن سال آدینسشان که از بسیار زیاد است. دیگه از این خاطر اندازه و عکس که از سایز و عکس و سایز و چیزایی که بالای استیج نصب میکنه او را باید کلان بگیره، او را باید واضح بگیره و با اونمو اندازه که از صحبتای خود باید سلولی صحبت کنه. اگر مثال جوانا باشه آدینسشان در اونجا میتونه که نظر به او مثال پرزنتیشن خود مطابقت کنه و همچنان مثال جندر بسیار مهم است. آیا با میل پرزنتیشن میته با فیمیل، چرا که بعضی کلماتی تر است که او شاید امرای فیمیل مطابقت نکنه یا بعضی کلمات است که امرای میل مطابقت نکنه. مثالی که در پرزنتیشن داده میشه او سر جندر بسیار تاثیر داره که با کدام جندر باید کدام مثال ارائه شود و همچنان اینترست آدینس باید مد نظر گرفته شود. با اساس آدینس ما میتونیم بعضی وقت تاپیک خود انتخاب کنیم، یعنی آدینس ما که است در کدام موضوع دلچسپی داره که بالای زو پرزنتر باید پرزنتیشن خود ارائه کنه و همچنان مثال اکوپیشن، کسایی که آدینس ما هستن و پرزنتیشن ما را میشنوه و چی وظایف داره. اگر مثال دکترز باشه، شما با دکترز که از پرزنتیشن میتین در مورد موویز یا شوبز یا فیلم اندستری شاید و اینقدر انترست خود نشان نده، لیکن اگر شما در مورد طبابت برشان پرزنتیشن میتین، کدام موضوع نو یا کدام ریسرچ نو در طبابت صورت گرفته دو برشان معلومات میتین و دفینیتلی انترست خود نشان میده. کلچر یک موضوع بسیار مهم است که مردم کلچر خود کامپرومایز نمیکنه، سر کلچر خود هیچ وقت کامپرومایز نمیکنه. اگر پرزنتر اینطور کدام حرکت انجام بده یا اینطور کدام معلومات را در پرزنتیشن خود اضافه کنه که او خلاف کلچر آدینس باشه، دیگه و هیچ وقت گوش نمیگیره و هیچ وقت کس اپریشیت نمیکنه، ستایش نمیکنه. مذهب بسیار نقطه مهم است که باید مد نظر گرفته شود که پرزنتر خلاف مذهب آدینس شان کدام صحبت نکنه و ریس نژاد مد نظر گرفته شود. این تمام نکات است که زمانی که پرزنتر تحلیل میکنه آدینس خود باید این نکات مد نظر بگیره. Select the main idea of your message. مثال همین مسیجی که شما در آخر میتین هدف پرزنتیشن تون که دیگه ختم میشه و مسیج شما میتین دیگه مین پوینت تا مسیج چی می باشه. شما مثال مینلی خصوصا هدفتان از مسیج چی است که او را باید شما انتخاب کنین تا که همو ایدیاز شما را سپورت کنن. Alright, let's come to the point که while rehearsing presentation keep the following issues in mind. زمانی که پرزنتر پرکتس میکنه، تمرین میکنه، ریهرس میکنه به خاطر پرزنتیشن خود، این نکات باید مد نظر بگیره. Always imagine the audience in front of you. دیگه همیشه قبل از اینکه شما پرزنتیشن خود ارائه کنین، شما در یک اتاق می باشین یا در یک هال می باشین و پرزنتیشن میتین، همیشه آدینس خود که است او را مد نظر بگیرین. Avoid long sentences. جملات بسیار طولانی را استفاده نکنین. Present short sentences. جملات کوتاه باشه. Use transitions. کلمات شما استفاده کنین که او شما را از یک ایده به ایده دیگه ببرن. مثال transitions to show the listeners better connection of the ideas. For the effective delivery of the speech, you can list down the major points of your speech on a piece of paper. خوی اشاره میکنه به یک طرز از پرزنتیشن که ما چه قسم میتونیم پرزنتیشن خود ارائه کنیم که چند لحظات بعد ما شما سرشان صحبت میکنیم. یعنی پرزنتر میتونه که نقاط اساسی و مهمه که از بالای یک ورق نوشته کنه و در مورد صحبت کنه. Include the visual aids که قبلا ما شما بحث داشتیم که باید ویژوالز در پرزنتیشن اضافه شود.
anticipate questions from the audience. باید پرزنتر قبل از اینکه پرزنتیشن خود ارائه کنه امرای خود ایتر سوالا را باید انتسیپیت کنه، یعنی توقع کنه که سوال شاید از ما در جریان پرزنتیشن یا در آخر پرزنتیشن پرسیده شود. Stop here and there in the speech and then revise accordingly. زمانی که پرکتیس میکنی در بعض ساعات میتونی که توقف کنی و دوباره او را تکرار کنی تا که به شکل خوب آمادگیت انجام داده شود. میایم سر methods of delivering the presentation. یعنی حالا که پرزنتر آماده است که پرزنتیشن خود ارائه کنه، چه قسم میتونه که ارائه کنه پرزنتیشن خود؟ ما 4 متدی بسیار مهم و اساسی داریم که یک پرزنتر میتونه از این استفاده کنه نظر به وقت و زمان و نظر به ضرورت. reading method است که میتونه پرزنتیشن خود بخونه از روی. memorizing method است که پرزنتیشن خود حفظ کنه و extemporaneous method است که نقاط خاص پرزنتیشن خود بریفلی نقاط مهم نوشته کنه، قسمی که lecturers یا teachers و در دوران لکچر خود نقاط خاص بالای تخته یا بالای بورد نوشته میکنه. و impromptu method است که بدون آمادگی خاص و بدون تیاری خاص پرزنتیشن ارائه میشه. این 4 نوع است. بیاین که ما شما در دیتیلز مطالعه کنیم. اول impromptu speaking می باشه. Impromptu speaking is the presentation of short message without advanced preparation. خب قبلا ما باتون گفتم که این طرز پرزنتیشن این طرز که در اینجا پرزنتر کدام تیاری خاص نداره، لیکن همیشه این پرزنتیشن بسیار خلاص می باشه، بسیار شورت مسیج می باشه. You have probably done impromptu speaking many times in informal conversational settings. و همیشه مثال شما روبرو میشین به این طرح حالت ها که در شما این نوع از پرزنتیشن استفاده میکنین. مثال در یک جای شما پرسیده میشه که خود معرفی کنین، معرفت خود میکنین، یا مثال در یک جای مثال از شما در مورد یک موضوع suddenly یک question صورت میگیره، یا ادرس یک جای از شما پرسان میشه. مثال این طور حالت هایی که شما روبرو میشین و دو شما on the spot جواب میتین برشان، دیگه یک impromptu presentation می باشه. خدایی همیشه پرزنتیشن یا سایز پرزنتیشن بسیار خلاص می باشه، بسیار کم می باشه که مثالشان شما میبینین. The next is the reading presentation که manuscript در اینجا موجود می باشه، یعنی پرزنتر که است معلومات خود که ارائه میکنه او را مثال word by word تکرار میکنه، word by word میخونه و همیشه امرش که است یک manuscript می باشه، یعنی یک چیزی که بالای زو معلوماتش نوشته شده، یا ورق است یا مثال از لپتاپ میخونه یا از آیپد میخونه، یک مثال سورس امرش می باشه که معلوماتش که است به شکل تحریری می باشه، نوشته شده می باشه و از روی زو میخونه. که مثال خوبیشان ما شما در نیوز میبینیم، در خبرها زمانی که یک ژورنالیست مثال خبر میخونه و میشه مثال از یک اسکرین او رو رید میکنه و اونمو چیزایی که برش نوشته شده او رو repeatedly میخونه. In a manuscript presentation the speaker maintains their attention on the printed page except when using visual aids. در این پرزنتیشن اکثر گفته میشه که پرزنتر که است مکمل کانسنتریشن یا تمرکز خود که است بالای اونمو ورق یا بالای اون چیزی که معلومات خود نوشته کرده توجهش در اونجا می باشه. یعنی امرای آدینس امو آی کانتکشن که است او بسیار کم می باشه. در بعضی از وقت میتونه که آی کانتکت کنه اگر کدام چیز ویژوالز باشه، مانا بالای استیج کدام عکس نصب کرده به او ببینه، اگر نه دیگه ریدینگ میکنه، تمام معلومات خود باید رید کنه. The advantage of reading from a manuscript is the exact repetition of original words. که فایدهش است که چیزی که براشون مثال در ورق نوشته شده اونمو را کلمه به کلمه میخونه و دقیق او را میخونه، یک تکرارش میکنه. In some circumstances this can be extremely important. For example, reading a statement about your organization's legal responsibilities to customer may require that the original words can be exact. در بعضی از اوقات که است ما باید از این طرز پرزنتیشن استفاده کنیم اگر ضرورت به این باشه که معلوماتی که چیزی که برای ما مثال داده شده او را ما باید دقیق کلمه به کلمه برسانیم، پس ما مجبور هستیم که از ریدینگ پرزنتیشن یا از این نوع طریقه استفاده کنیم. The next method is extemporaneous method of the presentation می باشه که در وقت ما میگیم که presentations are carefully planned in rehearsed presentations.
نقاطی که مثال در پرزنتیشن می باشه او از اول پلان شده، یعنی پرزنتیشن از اول پلان شده، این مثل امپرومپت نمی باشه. در اینجا پرزنتر از اول معلومات خود گرفته، معلومات ترتیب کرده، مکمل پلان شده. لیکن زمانی که پرزنتیشن خود میته نقاط خاصشان که است میتونه که بالا یک ورق نوشته کنه، یا مثال نقاط خاص شده در لپتاپ نوت میگیره یا در آیپد نوت میگیره، او دیگه مربوط پرزنتر می باشه. خب مکمل نمیگیره. تفاوتش با ریدینگ متد است که در ریدینگ متد که است مکمل انفورمیشن نوشته میشه، لیکن در اینجا تنها نقاط خاص نوشته میشه. طوری که ما براتون قبلا گفتم یک لکچرر لکچر میته، از لکچر خود که است نقاط خاص که است مثال بالای تخته نوشته میکنه، بعد از او را تشریح میکنه که این نوع از پرزنتیشن که است عبارت از اکسمپرونیوس پرزنتیشن متد می باشه. که در اینجا بهترین نقطه یا مثال ادوانتیج چنیستن که آی کانتکت امرای آدینس او می باشه و همیشه میتونه پرزنتر که آدینس خود که است به شکل خوب ارزیابی کنه و امرایشان که است یک آی کانتکت بهتر داشته باشه. The last and final method of presentation is memorize speaking. Memorize means حفظ، یعنی speaking و مو presentation خود که است رو باید حفظ کنه. Memorize speaking is the recitation of written messages. یعنی کدام مسیجی که پرزنتر میخواد ارائه کنه، کدام پرزنتیشنی که میخواد ارائه کنه او را از اول مکمل حفظ کرده تا او را میخونه، مانا در موردش معلومات میده، لیکن امرش که از کدام چیزی نوشتن نمی باشه. Actors of course recite from memory whenever they perform from a script in a stage play. خب یک مثال خوبش که از این می باشه که زمانی که actors the movies یا the dramas کدام دیالوگ و مثال انجام میتن و از اول برشان گفته شده و او دیالوگز کس یا حفظ میکنه. تلویزیون پروگرام اور مووی سینز می باشه. When it comes to speeches, memorization can be useful when the message needs to be exact and the speaker doesn't want to be confined by notes. خودی ما براتون گفتم که مسیج ها حفظ میشه، کدام نوتس امرای پرزنتر نمی باشه. این 4 نوع از پرزنتیشن متدز بود. اگر از شما سوال میشه که کدام متدش بهترین است، ما نمیتونیم که یکش انتخاب کنیم. All these 4 methods are the best but depends on the information, depends on the audience و depends on the presenter که کدامش انتخاب میکنن. If you have any question, comment and constructive criticism, so please inbox me at my email safi.afg55@gmail.com. Thank you.